تا حالا این حس به دست داده که وسط یه جمع شلوغ انگار نامرئی شدی، داری حرف میزنی اما انگار داری با یه دیوار حرف میزنی و صدات به هیچ کس نمیرسه؟ اگه این حس رو میشناسی، خب جای خیلی درستی اومدی. میدونی این انگار فریاد خاموش نسل ماست. یه حس مشترک انگار هممون داریمش، ولی خب هیچکس بلند در موردش حرف نمیزنه. و دقیقاً همینجاست که معمای امروز ما کلید میخوره. آخه چطور ممکنه که توی شلوغ‌ترین دوره تاریخ ما اینقدر احساس تنهایی کنیم؟ خیلی خوب. قبل از اینکه بریم عمیق‌تر شیم و این معما رو با هم باز کنیم، یه لطفی بکن و اگه هنوز کانال مدیرساز رو سابسکرایب نکردی، همین الان این کار رو بکن. اون زنگوله رو هم بزن چون کلی از این پرونده‌های ذهنی رو قراره با هم باز کنیم. خب این اولین سرنخ ماست. یه پارادوکس خیلی عجیب. ببین، ما تو دنیای زندگی میکنیم که انگار همه دارن داد میزنن که دیده بشن، ولی هیچ کس انگار واقعا وقت نداره اون یکی رو ببینه. هر کی یه بلنگو دستشه اما هیچ کس هدفون تو گوشش نیست که بشنوه. و این دقیقاً نتیجه همون پارادوکسه. یعنی دورمون پر از آدمه، اما ارتباطا خیلی سطحیه، نگاه‌ها زود از رود رد میشه. انگار هر کدوم از ما توی یه حباب نامرئی گیر کردیم. میدونین این حس نادیده گرفته شدن دیگه یه اتفاق یکی دو روزه نیست. برای خیلی از ماها شده مثل موسیقی متن هر روزمون. یه چیزی که تو پس زمینه همیشه هست و راستشو بخوای یه جورایی بهش عادت کردیم. و حالا میرسیم به اون قسمتی که این مشکل بزرگ و کلی یهو تبدیل به یه زخم خیلی خیلی شخصی میشه. فقط یه لحظه این صحنه رو تصور کن. مثلا تو کافه با دوستات نشستی. همه جسمشون اونجاست ولی روحشون نه. همه سرشون تو گوشیه. تو داری یه چیزی تعریف میکنی ولی جوابی که میگیری چیه؟ یه سرتکون دادن بیروح یا یه آهان کشدار؟ و بعد بوم، اون لحظه یه تلخ از راه میرسه. داری با کلی هیجان یه خاطره تعریف میکنی، بعد یهو میبینی چشمای طرف مقابلت داره صفحه گوشیشو بالا پایین میکنه. دقیقاً همون لحظه است که حس میکنی انگار اصلاً وجود نداری. این سوال مثل یه جرقه تو ذهنت روشن میشه. اولش یه صدای ضعیفه، ولی کم کم اونقدر بلند میشه که کل ذهنت رو پر میکنه. و اینجاست که خطرناکترین اتفاق میفته. ذهن شروع میکنه به گشتن دنبال مقصر و به کی میرسه؟ به خودمون. یه لیست بلند بالا از ایرادای احتمالی. نکنه من به اندازه کافی جذاب نیستم؟ شاید حرفم خیلی حوصله سربره؟ شایدم من کلاً کافی نیستم؟ ولی یه لحظه صبر کن، اینجا دقیقاً جاییه که داستان یه پیچ مهم پیدا میکنه. شاید ما تمام این مدت داشتیم سوال اشتباهی از خودمون میپرسیدیم. ببین، مشکل اصلی کمبود توجه از سمت بقیه نیست. مشکل نبود حضوره، هم از سمت اونا و هم از سمت خودمون. خب پس بیا یه لحظه لنز دوربین رو از روی بقیه برداریم و بچرخونیم سمت خودمون. ببینیم تو دنیای درون ما چه خبره. حقیقتش اینه که ما برای اینکه از این بی‌توجهی‌ها کمتر اذیت شیم، به مرور زمان یاد گرفتیم که خودمون رو کم رنگ کنیم، صدامون رو بیاریم پایین، کمتر حرف بزنیم، کمتر چیزی بخوایم و در نهایت کمتر خودمون باشیم. اما وسط همین سکوت یه اتفاق خیلی جالب میفته. وقتی انقدر ساکت میشی و از هیاهوی دنیای بیرون فاصله میگیری، تازه برای اولین بار یه صدای دیگر رو خیلی واضح میشنوی. صدای درون خودت. همون صدایی که بهت میگه دیگه کافیه. حالا نوبت توئه که خودت رو ببینی. این یه جورای انگار یه زنگ بیدار باشه که میگه هی خودت رو جدی بگیر. خیلی خوب. از اینجا به بعد دیگه فاز تحلیل مشکل تموم میشه. میخوایم وارد فاز ساختن راه حل بشیم. آماده‌ای؟ بزن بریم. این شاید مهمترین کشف کل این ماجرا باشه. مشکل اونایی نیستن که بهت بی‌توجهی میکنن. مشکل اینه که تو خودت منتظری تا دیده بشی. یعنی خودمون رو گذاشتیم توی حالت منفعل و منتظریم یکی بیاد نورافکن بندازه رومون، در حالی که کلید برق دست خودمونه. خب پس نقشه راه چیه؟ 3 قدم خیلی ساده ولی قدرتمند. قدم اول، دیگه منتظر نمون، برو با خودت روبرو شو. قدم دوم، انقدر حرف نزن، یه کاری بکن، عمل کن. و قدم سوم، به جای ناله و شکایت شروع کن به ساختن. فلسفه‌اش خیلی ساده است. ببین، لازم نیست داد بزنی که صداتو بشنون.
باید یه چیزی اونقدر جذاب بسازی که صدات بدون حتی یک کلمه شنیده بشه. یعنی به جای اینکه دنبال توجه بدویی، کاری کن که توجه دنبال تو بیاد. چطوری؟ با خلق کردن، با ساختن ارزش. و این ما رو میرسونه به ایده نهایی، به نقطه اوج کل این بحث. قانون شماره 1، دیده شدن رو گدایی نکن. یادت باشه توجه یه چیزی نیست که بهت بدن، یه چیزیه که خودت میسازی. به جای این کار تبدیل شو به کسی که اصلاً نمیشه نادیدش گرفت. وقتی با تمام وجودت روی خودت، روی مهارتات، روی اون چیزی که بهش علاقه داری کار میکنی، یه انرژی خاصی ازت بیرون میزنه، یه جاذبه‌ای پیدا میکنی. اون وقتی که دیگه لازم نیست تو دنبال توجه بگردی. این توجهی که میاد و تو رو پیدا میکنه. و حالا سوال نهایی اینه: تو چی میخوای بسازی تا حضورت حس بشه؟ جواب این سوال میتونه کل مسیر آیندت رو عوض کنه. خیلی دوست دارم بدونم شما برای ساختن حضورتون چه فکری تو سرتون دارید. حتما نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. و یادتون نره برای اینکه پرونده‌های بیشتری مثل این رو با هم باز کنیم، کانال مدیرساز رو حتما دنبال کنید. تا دفعه بعد.